خوش اومدی به این ویدیو. توی این ویدیو میخوایم در مورد 3 تا چارت بعدی صحبت بکنیم: پای چارت، دونیت چارت و تری مپ. 90% داشبوردها ضعیف با پای چارت شروع میشه، یعنی همه میان سریع میرن که پای چارت رو استفاده میکنن. امروز قراره یاد بگیریم چه زمانی پای چارت، دونیت چارت واقعا مهمه و چه زمانی باید بندازیمشون تو. اینجا بچه‌ها هیچ گونه رحمی نکنید، اگر اون ویژوال بهت کمک نمیکنه حذفش کن. و در نهایت میخوایم برسیم به تری مپ، جایگزین حرفه‌ای برای تحلیل سهم‌ها تو پاور بی آی. نمایش پای چارت اطلاعات زیاد شلوغه، به درد نمیخوره. تری مپ ولی برای اطلاعات زیاد و سهم خیلی تمیز و حرفه‌ایه. بریم با هم دیگه توی نرم افزار در مورد این موضوع بیشتر صحبت کنیم. ببینید، من اینجا یه دونه پای چارت دارم بچه‌ها، میخوام کاملا مقایسه کنیم با هم دیگه ها. ببین، من اگر بیام اینجا مثلا از ساب کاتگوری استفاده بکنم و میزان فروش، چون سایز پای چارت من بزرگه، شما دارید خیلی خوب میبینید، ولی خب تو داشبورد اگر کوچیک بشه خاناییش خیلی میاد پایین‌تر و منو دوچار مشکل میکنه. پس پای چارت و دونیت چارت خواهش میکنم بچه‌ها، خواهش میکنم برای دسته‌های بزرگتر استفاده نکنید. تو داشبورد رو رحم نداشته باشید. اگر واقعا به درد نمیخوره و دسته بزرگتری دارید ازش استفاده میکنید، بندازینش دور. خیلی صادقانه بندازینش دور، چیز دیگه ای جایگزین کنید. ویژوال خیلی بهتری هست برای ریز جزئیات که بتونی نمایش بدی. خب پس پای چارت به چه درد میخوره؟ پای چارت برای دسته های بزرگتر استفاده میشه، مثل کاتگوری، مثل ریژن. گزینه‌ایه که میتونه خیلی توی داشبوردها بهمون کمک کنه، چون ما فوکسمون روی عدد و سهمه، یعنی انگل جدا کننده برای ما خیلی مهمه که روی سهم جدا بشه و درصد نمایش داده بشه. پای چارت گزینه بسیار زیباییه. اما پای چارت، دونیت چارت چی؟ دونیت چارت همونو میده، یه فضای خالی میده، یه ذره بهترش کرده که شما میتونید یه KPI هم تو اون فضای خالی قرار بدید، مثل مجموعه فروش همه ریژن ها رو میتونید اینجا قرار بدید که استفاده بکنه. اما داستانی که وجود داره، ما اگر بخوایم بیایم و ریز جزئیات خیلی بیشتری داشته باشیم چی؟ خب اونجا گزینه تری مپ گزینه بسیار مهم و بسیار کارآمدی میشه. چرا؟ چون سهم هر کدومو با ابعاد مستطیل داره بهتون نمایش میده. بریم ما هم دیگه این موضوع رو چک کنیم. ساب کاتگوری و ولیوش هم میزان سیلز ماست. دقت کنید، هرچی بیشتر مساحت مربع بزرگتر باشه، فروش بیشتری داری. البته بچه این رنگبندی که تعداد این رنگا رو که دارید میبینید، باید بعداً یه طیف رنگی ایجاد بکنید یا اون مبحث استوترینگ رو که با هم دیگه پیش ببریم توی داشبورد، میبینید که دیگه از این تعداد رنگ‌های زیاد ما خلاص میشیم و میتونیم یه رنگبندی، قالب رنگبندی بسیار زیبایی رو توی داشبوردمون پیاده سازی بکنیم. اگر این ویدیو برات کارآمد بود، ممنون میشم لایک، کامنت و سابسکرایب رو فراموش نکنید.